شاگردای عزیز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا کنه که جور صحتمند سر حال باشیم. شاگردای عزیز، درس امروز را از زاویه های مربوط به دایره صفحه 11 و 11 کتابتان. میگه زاویه‌ای که رأس آن در مرکز دایره و اضلاع آن با دو شعاع دایره تشکیل گردیده باشد به نام زاویه مرکزی یاد می شود. زاویه‌ای که سکنیم چی است؟ زاویه‌ای که رأس آن مرکز دایره باشد. چی باشد؟ مرکز دایره باشد. و دو ضلع آن چی باشد؟ و دو ضلع آن با شعاع دایره تشکیل شده باشد. دو ضلعش با شعاع دایره چی شده باشد؟ تشکیل شده باشد. به نام چی یاد میشه؟ زاویه مرکز دایره یاد می شود. زاویه مرکزی یاد می گردد که ما شما نامگذاری میکنیم. اینی خو او است، اینی ای است، اینی بی است. پس اینی را تا به اینی به نام چی یاد میکنم؟ الفا. صحیح که به نام چی یاد میشه؟ زاویه الفا یاد میشه. یعنی ما شما میگیم که زاویه A O B زاویه O A B مساوی است به زاویه A B و یا هم چی؟ زاویه A B مساوی است به زاویه الفا. زاویه چی؟ زاویه الفا. در این صورت ما شما این رقم ما شما میتونیم بگوییم زاویه مربوط به دایره این قسمت میگم. پس شاگردای عزیز، پس ما شما میتونیم زاویه هایی که در یک دایره ترتیب و تنظیم میشه، پس تمام از اونا را به شکل جداگانه و یا هم در سوال که مجموعاً یک دایره مجموعاً چند درجه می باشه؟ بسیار خوب. یک زاویه دارای 360 درجه می باشد. 360 درجه. پس 360 درجه که می باشد، پس ما شما هر چقدر زاویه هایی که داشته باشیم، درست است؟ هر چقدر زاویه هایی که داشته باشیم، پس تمام از اینا را چی میکنیم؟ ما شما مربوط به 360 درجه خود می سازیم. پس شاگردای عزیز، چه رقم که ما شما در درس گذشته خود خواندیم، در صورتی که فاصله بین مراکز دو دایره کوچکتر از شعاع دو دایره باشه، پس هیچ نقطه مشترک غیر متقاطی هستند. اگر یک نقطه مشترک داشته باشند، پس میگیم خارج المعماس است. اگر یک نقطه مشترک گفتیم خارج المعماس است. اگر اینمی زاویه ها با همدیگر یک نقطه مشترک داشته باشه و فاصله مرکزایشان بسیار کم است، فاصله اصلی باشه، پس میگیم میده چی میگیم؟ آفرین. یعنی دیما مساوی است به قیمت مطلقی ما آر منفی آر زبر می باشه. و اگر یک دایره ما هرگاه دو دایره ما دارای مرکز مشترک باشه، به نام چی یاد میشه؟ متحد المرکز یاد میشه. پس شاگردای عزیز، درس امروز ما با اساس امو چیز است، زاویه های مربوط به دایره. پس در صورتی که شاگردای عزیز ما یک دایره رسم کنیم، ما یک دایره چی کنیم؟ ترسیم کنیم. یک دایره رو چی کردیم؟ ترسیم کردیم. اینا به 4 حصه تقسیم کنیم. به چند حصه تقسیم کنیم؟ 4 حصه. پس هر حصه از این عبارت از چی است؟ 90 درجه است.
که 90 از ضرب 4 کنیم میگیم چند میشه؟ 360 درجه. پس شاگردای عزیز، این چیزی هست که ما شما زاویه های مربوط به دایره را به اینی اساس ما شما میتونیم بگوییم که ترتیب و تنظیم میکنیم. پس هر زاویه که با ما شما داده میشه، مثال در کتابتان مثال اول است، میگه اگر دایره، اولی را پاک میکنیم شاگردای عزیز، بعد از اون در کتابتان مثال اول کتابتان است، میگه اگر در دایره سی مساوی به او و آر باشد. چی؟ سی مساوی به سی او و آر است. سیسا قوس بزرگ موجب 5 چند قوس کوچک است. چند قوس بزرگ. پنج چند است. 5 چند قوس کوچک باشه. اندازه قوس کوچک، اندازه قوس بزرگ، زاویه های مرکز مقابل آن را دریافت کنیم. پس میبینیم ما شما یک دایره داریم. چی داریم؟ یک دایره داریم. کی دایره ما؟ همون رقم که ما شما گفتیم B O Q است و این هم چی است؟ الفا. پس این قسمت چه با ما شما گفته چی کنیم؟ دریافت کنیم. پس ما شما P A Q P A Q ما مساوی به میان مجموعه کلش که اینی عبارت از محیط دایره است، یعنی کلش که ما شما یک جای کنیم، پس میگیم P A Q ماره که ما شما یک جای کنیم مساوی به چی میشه؟ 360 درجه میشه. P A Q ماره که ما شما یک جای کنیم مساوی به چند میشه؟ 360 درجه. پس در این صورت میگه P A Q ما خیلی قدر است. خیلی P Q ما P Q P Q جمع P A Q ما که مساوی به چند میشه؟ 360 درجه هست. درست است؟ در صورتی که ما شما PQ ما مساوی به چند هست. حالا ما شما دیگه چی میکنیم؟ دریافت میکنیم. پس در این صورت میگه در صورت قوس کوچک ما 5 چند قوس بزرگ ماست. 5مین چند چیشه؟ قوس کوچک ماست. یعنی ما شما میگیم PAQ ما مساوی به 5PQ. 5PQ 5 چند چی است؟ 5Q است. پس یک چندش اینی قسمت است. 5 چندش بزرگترش است، یک چندش هم اینی 6 چند. پس ما میگیم که x جمع 5x مساوی به چند است؟ 360 درجه. درست است؟ پس این دو تا را ما شما جمع کنیم. شاگردای عزیز خوب متوجه بشید. x جمع x، پس بس اینجا داشته میکنیم مساوی به 5x مساوی به 360 درجه. 1 و 5 6x مساوی به 360 درجه. اطراف تقسیم 6 میکنیم. 6 با 6 خلاص، x ما مساوی به 1 6 6 36 صفر. پس x ما مساوی به چند است؟ 60 درجه. پس در این صورت ما شما میگیم که اگر بخوایم پس بچهای x هم 60 بتیم و اینجا امتحانش کنیم، پس همون 360 درجه ما شما را با ترتیب و تنظیم باز دوباره به ما میده. خب شاگردای عزیز، این بود درس امروزتان.